خسته نباشی. خوبی؟ آقا سلام، خسته نباشی. سلام. خوبی؟ سلامتی انشالله. آب معدنی داری یه دونه من بدی؟ آب معدنی هم داریم. اینجا الان کجاست ما اومدیم؟ اسم روستا چیه؟ روستای تاریخی وفس. وفس. مثلا میگن جوب آبا میگن مو. یعنی مثلا میگن بفرمایید میگن بفرماوا. خونتون اینجاست؟ آره همه خونه اینجا. در واقع میدون اصلی روستا باید باشه که یک اقامتگاه بومگردی بسیار زیبایی در اینجا به زبان دارین فارسی نیست، تاته. آره. عاقل باشه، خوب باشه. عاشق شدی حالا؟ نه بابا، عاشق کجا؟ قدیم عاشق بود مگه؟ محله داران. دیدنم را سر بنه آندم که دارم. خب رسیدیم به شهر کمیجان. روستای وفس در شهرستان کمیجان قرار گرفته که از شهرستان‌های نسبتاً بزرگ عراق و استان مرکزی. کمیجان هم یک بافت تاریخی هنوز در دل خودش داره. حالا یه وقت شد یه سری بزنیم، ولی شهر بسیار زیبا و بسیار هم تر و تمیزه. یکی از میدونای بسیار زیبای کمیجان. ما همچنان دنبال صبحانه هستیم. سلام، خسته خوش اومدی. شاکریم. کافه لئون خوش اومدی. اینجا کجاست ما اومدیم؟ کمیجان. کمیجان. بله. اینجا برای کجا میشه؟ استان مرکزی. استان مرکزی. بله. مغازه شیکی هم دارید. برای خودتونه. حالا این ساعت 45 دقیقه کمیجان داریم می‌رسیم برای صبحونه. نه اینجا همه چی داریم صبحونه. شما که این صبحونه دارید گفتید از شما فیلم من بگید. نوشه جان. خوش اومدی. جاده کمیجان به روستای زیبای وفس هست که همونطور که میبینید کلا جغرافیا تغییر کرد و یک منطقه کوهستانی و جاده های پرپیچ و خم که مرتب دور این کوه میچرخه و میره بالا و به این سبب هست که وفس در استان مرکزی بسیار متفاوت از اقلیم این منطقه است. بسیار سرسبز با باغ‌های پربار میوه و کشاورزی پر رونق داره، دامداری پر رونق داره و در واقع تو معماری هم به طریقی ماسوله مرکزی نام گرفته. حالا میریم از نزدیک ببینیم. به اول روستای وفس نزدیک شدیم و روستای وفس این سرسبزی های این روستاست. جالبه که مردم روستای وفس به یکی از زبانهای کهن ایرانی صحبت میکنن که همان معروفه به تات. خسته نباشه. بله میگفتم به زبان تاتی صحبت میکنن. جالبه در اطراف این روستا شهرهای مثل کمیجان و
حالا منطقه فراهان بیشتر ترکی صحبت میکنن، ولی در وفس هنوز هم زبان تاتی برقراره. سلام. کوچه‌های زیبای وفس. ببینید یک همچین جایی در استان مرکزی که معروف به سرزمین آفتاب، جایی بس شگفتی داره و بسیار زیباست. و در پاییز هم بسیار زیبا میشه. آقا سلام، خسته نباشید. سلام. خوبی؟ سلامتی انشالله. آب معدنی داری یه دونه من بدی؟ آب معدنی هم داریم. اینجا الان کجاست ما اومدیم؟ اسم روستا چیه؟ روستای تاریخی وفس. وفس. بسیار عالی. حرف از جمعه بله عزیزم. آب کوچیک یا بزرگ؟ کوچیک باشه. کوچیک باشه. حرف از جمعه. اینها بافت قدیم روستای وفس، بسیار زیباست. پنجره های خوشگلی. آقا خسته نباشی. اینجا کجاست ما اومدیم؟ اینجا وفس، روستای وفس. بله. از بخش استان مرکزیه که اینجا تشریف. بله. اینجا چون ما این پشت هم اونایی زیبا رو ببینید. بله بله. و وفس به چی معروفه؟ وفس ماسوله استان مرکزی بهش میگن. باغای زیادی داره. بله. قدمت تاریخی داره. بعد من متوجه شدم که یک زبان کهنی صحبت. بله بله. زبان تاتی میگن که چند تا زبان قاطیه. بله. ترکی، فارسی، لری، کردی. یه نمونهش میتونید به ما بگی؟ مثلا چی مثلا بگم؟ مثلا چشمه آب چی میشه؟ مثلا میگن جوب آبا میگن مو. یعنی مثلا میگن بفرمایید میگن بفرماوا. بفرما. و جالبه دور اطراف اینجا همه ترکی صحبت میکنن. بله. نه یه چند تا دهات هستن که چهرقان، فرک، گورچان، چند تا دهاتای اطراف هستن که همین تاتی صحبت میکنن. بله. این زبان از عهد باستان. بله بله بله. معروف ترین زبانش همین زبان وفسی بهش میگن. یعنی مردم اینجا بیشتر به چه کاری مشغولن؟ اینا کشاورزی، باغ دارن، ولی دیگه قدیمی ها نیستن. الان دیگه پیرمرداش رفتن، دیگه جووناش هم که دیگه وفس وای نستادن. بله بله بله. میرن حالا موقع محرم شلوغ میشه اینجا، ایام محرم. بعد پاییز شروع میشه که بهترین چیزش گردوه. خونتون اینجاست؟ خونتون اینجاست؟ آره همه خونه اینجاست. اما پدر نمیخوره. خونه قدیمیه؟
چرا؟ خونه قدیم به در نمیخوره. چرا به درد نمیخوره؟ دولت سراه. دولت سراست میگم. فلان بگو نمیشه. میتونیم بریم تو ببینی؟ چی میگن چی میگی؟ تو حیات داری؟ حیات داره خونه؟ میگم حیات داره خونه؟ داخل خونه رو میشه دید؟ نه داخل خونه من تنها هستم، هیچ کس ندارم. آها الهی دورت بگردم، تنها هستی. نه. خدا سلامتی بده به شما. سلامت نیستم من. چرا؟ دست و پام درد داره، استخوان دارم، مریضم، حال ندارم، همش دارو میخورم. الهی انشالله که سلامت بشین، انشالله که سلامت بشین. بس اینجا بیشتر مردم رفتن آره؟ کسی زندگی نمیکنه اینجا. برو بالا بگیری بالا. بالا؟ دستت در نکنه. معماری قدیم روستای وفس. و این سنگچین ها که همین هم قدمتی چند صد ساله داره. سلام. خسته نباشی. کریم زلفی هستم. آقای زلفی. آقای زلفی اهل همین روستا هست. بله. و دو تا سه تا بزرگ هست. آره اینا کوچیکن، آورده بچه. چیکار آوردین جدا؟ آره باقیش رفته صحرا. اون خرم مال گله است آره؟ نه خر مال همسایه است. بله. اینجا به چی معروفه؟ چیزی معروفه روستا وفس؟ اینجا گردو، بادوم، زردالو، از این چیزا دامداری بیشتره. چقدر زبانتون فرق میکنه؟ زبان من تاتیه. تاتیه؟ تاتی زبان. تاتی داریم صحبت میکنیم؟ بله. نه الان فارسیه. لهجه تاتیه. لهجه تاتی به گوشفه میگیم، میش میگیم، بز میگیم، بزغالا میگیم. چیز به آب میگیم او. الان مثلا میخواید بگید به روستای ما خوش آمدید، به تاتی چی میشه؟ خوش آمد میگه دیگه. خوش آمد. خوش آمدی. خوش اویا. خوش آمد. خوش اویا. خوش اویا. بله. بسیار زیبا. یه شعر بلدید بخونید به زبان تاتی؟ شعر زبان تاتی نه بلد نیستم. یه مثلی، داستانی، یه چیزی. مثلا چی بگم؟ دیگه هر چی که بگنده نمکش میزنم، وای به روزی که بگنده نمک. بله. سیبی که سهیلش نداره، تعلیم معلم به کسی ننگ نداره. سیبی که سهیلش نزند ننگ نداره. سیبی که بهش؟ سیبی که سهیلش نزند ننگ نداره. یعنی چی؟ سیب که مثلا میگه که یعنی چی نداشته باشه، آفتاب نزنه، رنگش تغییر نکنه، ننگ اجتماعی نداره. اینو به تاتی گفتید دیگه درسته؟ نه این فارسی گفتم. نه اولیو، اولیو. تعلیم معلم به کسی ننگ نداره. بسیار عالی، بسیار عالی. رابطه انشالله. سلامت باشین. خوش باشید. کشاورزی هم دارین؟ کشاورزی چیز بود، بدن ما سالم بود، درخت گردو افتاده پایین، خورده پام چیزه مشکل داره. نمیتونه دیگه کشاورزی کنه. مشغول یه چند تا گوسفند و یه مقداری هم باغ داریم. ان شاء الله که سلامت باشید. سلامت باشید، خوش باشید. دست شما درد نکنه. خدا سلامت باشید. با ما صحبت کردیم. خواهش میکنم سلامت باشید. خدا سلام، خدا ان توفیق بده، سلامت بشه ان شاء الله. سلامت باشه. بعد من
چقدر زیبا. خب اینم محله در واقع میدون اصلی روستا باید باشه که یک اقامتگاه بومگردی بسیار زیبایی در جوب پایلی این درخت کهنسال بسیار زیبا عجب در پنجره زیبایی داره. به به خانه زیبایی. خانه زیبا. این خونه ها با معماری در پنجره‌ای که دارن حداقل 100 ساله دارن. این چقدر زیباست. سلام. خسته نباشی. خوبی؟ از کجا میان؟ باغ میام. دولت شما بد نیست. قربانشون. اینجا تاتی صحبت میکنن؟ اینجا به زبان دارین فارسی نیست. تاته. تات. آره. تاتی چجوریه؟ مثلا به چیز میگن کایفی کایوی. آره. مثلا فارسی میگن کجا را پی، ما میگن کایفی بی. بعد کشاورزی مثلا چی میشه؟ کشاورزی هیچی نداره. هیچی نداره. هیچ جواب میری الکی چرا زمین کار میکنی؟ من یه مولا را میبندم اونجا. اینو میبندی که اون بالا بود دیدم. آره. اون باغ من پایینه. اون طرفه. بله. اون دست چه داسه؟ داسه بله. با این علفای علف میشینیم بیارم مثل الله. بله. دست شما درد نکنه. سلامت باشه قربان شما. خداحافظ شما. قربان شما. خیلی لطف داره.
خب عجب بارونی گرفته آقای بهادری. بارون سلام. بارون زیبا در روستای زیبای وفس. هوا رو بارونی کردیم و این محله قدیمی وفس که متاسفانه می سازن و شکل‌ها رو عوض میکنن، ولی خب این باز با یه الگوی خاصی بسازن خوبه. دست راست بریم بالا. دست راست بریم اون ور. این ور دست داشته باشه. با آقای بهادری هستیم از اهالی روستای وفس و بسیار خوشتیپ و دوست داشتنی و اهل فیلم و مستند. و چه خبر آقای بهادری؟ آره سلامتی. خبرات از شماست که از تهران تشریف آوردین. ای بابا تهران هیچ خبر نیست. هوای بارونی و این نمای زیبای روستای وفس. خب میگفتی مرتضی خب مرکزی بگین شما بپرسید. الان کجا میریم؟ الان داریم میریم یکی از محلهای قدیمی وفسیه. هوا بارونی شده. ولی هوا بارونی و از شانس خوب شماست دیگه. بسیار عالی. خوب باشه برای کشاورزی اینجا، ما راضی هستیم. بعد آب اینجا گفتی از کجا تامین میشه؟ اینجا وفس دوربر 8 تا قنات داره. 8 تا قنات دوربر بیش از شاید 30 تا چشمه داریم. بله. 8 تا قنات داریم. آفرین. همین وفس دوربر 13 تا محله است. 13 تا محله. بله. 14 تا مسجد داریم اینجا. بله. این خونه پله اینا چشمای وفسیه. یعنی این آب آشامیدنیه دیگه. آره دیگه. و گفتی قنات داره دیگه. آره دیگه 8 تا قنات داریم که بعضی جا رو با لوله کشی آوردن وسط روستا که واسه آشامیدن اینا دیگه. آره دیگه نمیگه خونه‌های قدیمی وفسه که متاسفانه در حال تخریب هستش. خودم بریم بالا. الان بریم یکی از برج‌های قدیمی وفس رو بهتون نشون بدم. البته قدیما وفس دور تا دورش دیوارچینی بود، یعنی برجک داشته، قلعه مانند بوده. آره دیگه. بیشترش خراب شده و کلا 4 تا مونده. 12 تا 4 تا برج مونده. 12 تا برج داشت. آره دیگه. خب اینه میگه برجای قدیمیه، اون تا دیگه در حال تخریب شدن. یعنی دیوار داشتن و آره دیگه قلعه مانند بوده که اینم برج‌های نگهبانیش بوده دیگه. پولش هم رو بلندی بوده.
بعد این برج ها خدمتش کنم واجه بود داره؟ خیلی قدیمیه، شاید 150-200 سال اینا باید باشه. 20 سال باشه هم. البته بیشتر. ما یه دونه داریم که دوره زندیه یا افشار اینا هست. اونطان سالم ها. سلام. باید ما اینا الان بافت قدیمه روستا. اینا الان بافت قدیم روستاست که والا معروف هم در این 900 میشه. بعضیش که در حال نابودیه دیگه. آقای هیچ الگویی نیست که مثلا اهالی طبق اون الگو بسازن؟ الگو هستش ولی دیگه مونده به صاحبخونه که چجوری خونه‌شو بسازه دیگه. الگو باشه همه رو واجب کنه که آقا شما نوسازی کنید ولی مثلا به این شکل باشه، مثلا یه شکل باشه، هر کی برای خودش درست نکنه. نیست. اجباری میشه ولی دیگه خیلی از زور بگی نمیشه. حموم قدیمی هست داره. خب بریم ببینیم. خب بریم. وفس به قول معروف 4 تا حموم قدیمی داره. بله. یعنی 4 تا فقط یه دونه سالم مونده. حموم ها مال چه سالی میشه؟ قدیمیه دیگه، اونا ما یادمون نمیاد. خیلی وقته. یعنی 100 سال میشه. 100 سال آره بیشتر. آره. من که الان میراث فرهنگی داره چیز میکنه. به قول معروف تعمیر میکنه. قراره آینده بشه چیزی که موزه مردم شناسی وفس داره. خسته نباشی. باید اما خواهش میکنم. این حمام قدیمی وفس. نه از شانس بعد من قفله. آره. در ماشین بسته است که بریم تا این بالا بیام. جای زیبایی اینجاست. برای که محله‌های قدیمی وفس دیگه. محله داران. آقا اینا الان زندگی میکنم داخلش دیگه. اینجا آره. ولی بیشتری ها چی هست؟ شهر زندگی میکنن. تعطیلات چیزی باشه میان و چند روز اینجان و زمستونا که کلا چیه؟ آب رودخونه بغلش رو بفهمید. این همین اینا میتونه زندگی بشه به استفاده این در چوبی ها. کجا میگه بابا اونجا؟ حالا ایسا بریم تا سر قنات دیگه. خیلی دوره بفهمید. خیلی که نه 200 متر باید پیاده بیاد دیگه. درخت گردو هر کدوم بالای 300 سال قدمت داره. درخت گردو آره. عالی مشخصه. ریشه‌هاش هر کدوم اندازه تنه درخت دیگه. رطوبت هم داره اینجا. آره.
حالا اصل باغای وفس اون پایینه. من یه سری میگم اونوری چه یه گوش از باغاشه. خب ما الان کم کم رسیدیم به یکی از قنات‌های روستای زیبای وفس. این صدای پرنده ها و این سرسبزی و سلام. خدا قوت. خسته نباشین. سلامتی خوب هستی؟ حال شما خوبه انشالله؟ شما خوبی؟ چه خبر؟ سلامتی شما. سلامتی انشالله. از کجا تشریف میاری؟ رفتم پیش گوسفند. پیش گوسفندا بود؟ آره. گوسفندا حالشون خوب بود؟ کوچه بردم انداختن تو گله. آها. و خود گوسفندا خودشون برمیگردن؟ آره الان به سر چشمه. اینجا خوب برای گوسفند خوبه نه؟ آره آب و علف امسال فراوان. امسال بارندگی خوب بود. بارندگی آب و علف و بند و بساط فراوان. چه خبر؟ سلامتی شما. خود از روستای وفس برای ما صحبت کن. چی بگم از روستا؟ از مردماش بگو. مردماش که خوبن، مهمان پرستن، خوبن. بسیار عالی. همه خوبن بابا. به زبان تاتی شعر بلد نیستی؟ نه من تاتی بلد سواد ندارم. سواد نیرم اخذ کن. نه خیلی بلد نیست چی دادم. بچه ها رو نصیحت میکردی چی میگفتی؟ بچه ها؟ آره. عاقل باشه، خوب باشه. عاشق شدی حالا؟ نه بابا عاشق کجا؟ قدیم عاشق بود مگه؟ قدیم عاشق بود؟ نه بابا کجا؟ چرا همینطوری معرفی میکردن ازدواج میکردن؟ اصلا نمیذاشتن ببینی، نه که معرفی بکرده. ای بابا؟ یه پیرمردی میرفت میگفت مثلا زن پسر من میشه، میگه آره میشه. دوباره کسی جرأت نداره تا اون وقت بیاره. مثل الان نیست که رو حرف بزرگترم حرف نمیشه. نه دیگه مثلا اگر بابای من میرفت مثلا خواستگاری کسی جرأت نه حرف بزنه. همون که پیرمرد میگفته. اگه نام بود نگفتن هم احترام میذاشتن. آره اگر نه مثلا وقت احترام میذاشتن میگفتن نمیشه. بعد مراسم ها قدیم بهتر بود. آره بچه مثل الان بود مگه؟ هرچی داشتن میآوردن با هم دیگه. با هم دیگه میخوردن میذاشتن. میرفت خونه دیگه. الان دیگه مثل قدیم نیست که. این چشم هم چشم بازی خراب میکنه. آره همه چشم. زنه میگه من باید برم اون رفته خونه گرفته تو. منم باید خونه بگیرم. من باید برم خونه بگیرم. اون ماشین داره من ماشین ندارم. اما جوریه بالاخره. الله. خدا قوت بهت بده. قربان شد. سلام سلامت باشید. سلام برسه قربان شما زنده باشید. سلامت باشید. قنات روستای وفس. این قنات در واقع از همین دل کوه سرچشمه میگیره دیگه. آب معدنیه و قابل خوردن. یه خورده آشغال ریختن که نباید بریزن. بریم آقا مرسا یه مشت آب بزن به رگ ببینیم که به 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 گوارای وجود. گوارای وجود بسیار عالی. بازم یه قنات بالاتره. یه قنات بالاتره. بعد اینایی که الان لوله کشیدن آبو میبرن برای زمین. میبرن واسه هر کدوم محلات یه دونه چشمه درست کردن. آها این آب میره اونجا. بسیار. آب قنات با لوله بردن داخل محله. بسیار. بریم. خب قنات هم دیدیم. دوستان توی استان مرکزی که در واقع به سرزمین آفتاب معروفه، ما همچین طبیعتی بسیار زیبا پر آب خیلی جالبه. و مرسا جان این آب همیشه جریان دیگه ها؟ آره یه سال 12 کم و زیاد هم میشه؟ اما زیاد دیگه دستگیری بارندگی زمستون داره. اگه زمستون بارندگی خوب باشه آرام بهارش خوبه. اگه بارندگی ضعیف باشه که آب قناقه کم میشه. ولی قطع نمیشه. قطع نه قطع است. خب خدا رو شکر. سلام راه عوض نکن آقا.
خسته نباشین. سلامت باشی. خدا شما. حال شما خوبه؟ شما خوبه؟ خوبید انشالله. نباشی. چه خبر؟ سلامتی؟ به ماشاءالله همه خوشتیپن ها. بد نیست. یعنی خدای چه خبر؟ خوش میگذره. خوبی؟ سلامتی انشالله. این که من شنیدم اینجا تاتی صحبت میکنن، این تاتی از زبان باستانی ماست، زبان خیلی تاریخی ماست. خیلی خوشحال شدم اینا و این صحبت کردن شما باعث شده که این زبان بمونه. شما آقای عباسی کجا تشریف میبرین؟ ما میریم باغ. باغ چی داری؟ باغ هر چی بخوای هستی. امسال خوب بود؟ نه امسال بد. نه بارش خوب بود امسال. بارش خوب بود. میوه‌هاتون شما درخت‌ها خوب نیستن. درخت‌ها خوب نیستن. چه خبر؟ سلامتی ماما. خوش میگذره. قربونت. چی می‌خوای به ما بگی؟ چی داریم بگیم؟ سلامتی شما. آقای عباسی صداش خوبه نه؟ واسه خوندن نمیدونن. آواز میکنه. نه آواز نمیتونه. یه شعر تاتی بلد نیستی؟ شعر تاتی بلد نیست. این همه گفتن آقا تاتی، ضرب المثل تاتی، شعر تاتی، هیچ کی ما چیزی نگفت که. شعر پیرمردا هست میتونه. پیرمردا کلام خوابن. آبان باید بیدار شد. خدا قوت دست در نکنه. خدا حافظ. دیدنم را سر بنه آن دم که دامن